محله سلطان میراحمد. این هم امامزاده‌ای که محله را به نام او میشناسند. مقصد ما اما خیابان علوی در همین محله است. هویتی بازمانده از خاطره این قاب، جایی که امروز سرای آمری هاست و روزی عمارت این خاندان بزرگ کاشان بوده است. مجموعه سرای آمری ها با 12,000 متر زمین و 9,500 متر زیربنا یکی از خانه های بزرگ تاریخی کشوره. این خانه در دوره زندیه ساخته شده، اما گسترش و شکوه آن به دوره قاجار و زمانی که سهام السلطنه آمری فرد حاکم وقت کاشان در آن زندگی می کرد باز می گردد. بزرگترین حیات عمارت سرای آمری ها به نام ابراهیم خلیل خان بیرونی. سرای آمری ها بزرگترین خانه کاشان و یکی از بزرگترین خانه های تاریخی ایران است. امروز اما این عمارت بزرگ مرمت می شود و هتل سنتی شده است. شاید بتوان گفت بزرگترین هتل سنتی ایران. اینجا خونه است، همونطور که به هر حال دغدغه هر کس، هر کدوم از ما دغدغه خونه خودمون رو داریم. از اون گرما گرفته که اون گرما و اون صمیمیت به هر حال بین افراد خانواده وجود داره، تا نگهداری از فیزیک خانه، اینجا این حس وجود داره. سرای آمری ها که نمونه کامل یک خانه کویری است، با اندیشه خانه فامیلی ساخته شده است. بر همین اساس این عمارت بزرگ حیاط‌ها و اتاق‌های زیادی دارد، اما این شکوه هم نتوانست سنت زندگی فامیلی را حفظ کند و رفته رفته این خانه متروک شد. هنگامی که روح زندگی از کالبد خانه رفت، بخش‌هایی از آن فرو ریخت و از سوی دیگر شهرداری کاشان هم خیابانی از درون خانه، درست از همین جا، حیات ابراهیم خلیل خان، بزرگترین حیات عمارت، عبور داد. مرمت این خانه اما از اوایل دهه 80 شمسی آغاز شد با نام طرح احیای خانه‌های تاریخی کاشان که بعدها به طرح پردیسان شهرت یافت و سپس شرکت سرمایه‌گذاری عظام آن را ادامه داد. به گفته کارشناسان مرمت این خانه یکی از بهترین مرمت‌های کشور است. در کنار مرمت بخش‌های تخریب شده خانه هم دوباره بازسازی شدند. با مدارک لازم این کار انجام شده، با عکسایی که از دوره تاریخی به دست آوردیم، به اضافه باقی مانده عناصر تاریخی به جای مانده از اون تخریبا، توسیم بازسازی رو انجام بدیم. یه مقدار زیادی هم کار مرمت انجام شده. اون کار مرمت رو ما با گروه‌های فارغ التحصیل رشته مرمت که تا کارشناسی ارشد تحصیلاتشون بود و کار مشابه قبلی در کشور وجود داشتن، از اینا تونستیم به اصطلاح کار به صورت بسیار علمی، خصوصا در مرمت بدنه، کار رو ببریم پیش. گفته می شود در مرمت این خانه از استادکاران به نامی که در کاشان، اصفهان، یزد، تبریز و نهاوند زندگی می کردند استفاده شده است. فاز نخست مرمت این خانه به پایان رسیده و حالا تعدادی از اتاقهایش تبدیل به اقامتگاه هتل شده است. داخل اتاقها و در کاربری هم چیزی که برای ما اولویت داشته و الان هم برای تغییر کاربری در فازهای بعدی ما اهمیت داره، واقعا شکل اصیلشه، اون چیزی که بوده و کمترین در واقع تغییره. یعنی تقریبا توی قسمت‌هایش هیچ تغییری ما خودمون رو با بنا تطبیق میدیم، نه اینکه بنای قدیمی رو با خودمون و استانداردهای خودمون تطبیق بدیم.
اما عمارت آمری ها فقط یک هتل نیست. جاذبه های دیدنی زیادی دارد، از حیات ها و جلوه های معماری گرفته تا حوضخانه، سرداب، حمام و نقب. از این رو مسافران کاشان می توانند از این خانه دیدن کنند. در این قسمت وارد دالان هنر میشیم. دالان هنر راهروی بین قسمت مسکونی عمارت آمری ها و حمام بوده. در زمان تابستان و زمستان افراد خونه رو از سرما و گرما محافظت میکرده. در حال حاضر عکس‌های قبل و بعد از مرمت تو این قسمت کار شده. بفرمایید. قبل از رسیدن به حمام نباید از دیدن حیات اندرونی خانه غافل شد. اینجا درست جایی است که نزدیکترین ها به خاندان آمری سکونت داشتند. نقش مظفرالدین شاه در این بخش از حیات یادآور اقامت شبانه او در این خانه است. گفته می شود این نقش خیلی سریع و پیش از رسیدن مظفرالدین شاه به کاشان کشیده شده است. البته دیدن تالار آینه و طاق نقاشی شده هم خالی از لطف نیست. بخشی از خانه که حالا رستوران است. نقاشی های این طاق بلند تصاویری از آثار تاریخی ایران هستند که حدود 70 سال پیش کشیده شدند. حمام اختصاصی خانه آمری ها یکی دیگر از بخش های مهم خانه است. مثل همه حمام های تاریخی سربینه، گرمینه و خزینه دارد. سربینه جایی است که لباس ها را می‌گذاشتند. گرمینه و خزینه محل استحمام است. این حمام هنوز در حال مرمت است. ما ایده های بسیار زیادی داریم و مهمترین بحثی که در ذهن ما هستش به امید خدا احیای حمام ایرانیه. می شود به ترتیبی تو اینا به اصطلاح امر استحمام اتفاق بیفته، جز غیر بهداشتی بودن دیگه وجود نداشته باشه. بریم سراغ این. اما یکی از بخش‌های مهم و مخفی خانه نقب است. سالها در نقب خانه آمری ها بسته بود و اکنون دوربین ما برای اولین بار تصاویری از این بخش خانه نشان می‌دهد. سرای آمری ها یکی از ویژگی‌های منحصر به فردش وجود راه مخفی همون نقبه. نقب 2 کیلومتر مسافتش بوده از داخل عمارت آمری ها تا بیرون از مجموعه که در شرایط اضطراری حاکم کاشان که همون خاندان آمری بودن از این راه پناهگاه استفاده می‌کردن. مهمترین قسمتی هم که این نقب داره، نقب طبق اصول معماری ساخته شده، تماما دستکنه. خب این قسمت نقب ادامه پیدا میکنه تا بیرون از مجموعه. بیرون از مجموعه علت ساخت و ساز الان قسمتش بسته شده. در حال حاضر گردشگران زیادی از نقاط مختلف دنیا به سرای آمری ها می آیند. آنچه برایشان ارزشمند است تجربه زیستن در خانه ایرانی است. خانه‌ای که نقش و نگارش خاطره‌ای دور را به زیستن در امروز پیوند می‌دهد.